سلام بچه ها، امیدوارم حالتون خوب باشه. بریم با هم پودینگ چیا سید درست کنیم. برای درست کردنش تا قاشق غذاخوری دانه چیا رو با مقداری آب میذاریم توی یک کاسه و میذاریم به مدت 1 ساعت توی یخچال. بعد از 1 ساعت حالت ژله مانند اینجوری بهمون میده. حالا بریم با هم شیر گیاهی درست کنیم. خب برای درست کردن شیر گیاهیمونم 10 تا بادام که از قبل گذاشتم تو آب خیس خورده با 2 تا دونه خرما میریزم تو میکسر با یه لیوان آب. اینم شیر باداممون که با خرما میکس کرده بودیم، آماده است. خب بچه ها کم کم شیر گیاهی بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم. الان با میوه‌ای که دوست دارید تزیینش بدید. من با پودینگ موز و توت فرنگی دوست دارم، انبه هم خیلی خوشمزه میشه. اسلایس های موز رو بهش اضافه میکنم. با 3 دونه خرما و توت فرنگی. روش هم میتونید از گردو، بادام هندی و ممیز استفاده کنید. من باداما رو با دست خورد میکنم. با گردو. همینقدر راحت یه پودینگ چیره خوشمزه میتونیم داشته باشیم. من بگم دانه چیا خیلی خاصیت داره. اگر خاصیتش رو نمیدونید آخر این پست رو نگاه کنید، مقایسش با تخم مرغ رو گذاشتم. امیدوارم درست کنید، لذت ببرید.